ترمیم صدها تانک زیرهی و وسایط نظامی مختلف توسط وزارت دفاع ملی امارت اسلامی. این وسایط توسط انجینران افغانستان ترمیم و آماده محاربه گردیدند و ترمیم یک هواپیمای جنگی نو سوپر توکانو توسط انجینران افغانستان در مزار شریف. وزارت دفاع ملی از ترمیم و فعالسازی 20 تانک چنگدار خبر داده است. دفتر مطبوعاتی وزارت دفاع ملی با نشر این خبر گفته است 20 اراده تانک چنگدار مربوط کندک زرهدار لوای دوم پیاده قل اردوی 213 مرکزی که قسماً تخریب و غیر قابل استفاده شده بود، دوباره ترمیم و آماده فعالیت در میدانهای محاربه شده است. مولا امیرخان حقانی، قماندان قلوردوی 213 مرکزی، ضمن قدردانی از تلاش‌های تیم انجینری، هدایات لازم را در جهت حفاظت از داشته‌های نظامی و مجاهدین این قل اردو صادر نمود. این در حالی است که در این اواخر صدها اراده و وسایط کوچک و بزرگ نظامی مربوط به وزارت دفاع ملی که غیر فعال بودند از سوی تیم تکنیکی و انجینران وزارت دفاع ملی در مرکز و قل اردوهای این وزارت ترمیم و دوباره فعال شده‌اند. دفتر مطبوعاتی وزارت دفاع ملی با نشر این خبر گفته است که این سلاح‌ها وسایل شامل 126 میل سلاح‌های مختلف نو و ده‌ها تانک حامل زیرهی، رنجر، موتورسیکلت‌های 4 تایره و حامله‌های زیرهی می باشد که در آمریت تکنیکی لوای سوم خالد بن ولید قل اردوی 209 الفتح وزارت دفاع ملی ترمیم و فعال گردیدند. در کنار این صدها توپ دیسی و بیم 12 نیز فعال و در دسترس مجاهدین قل اردوها قرار داده شدند. چې تقریبا 10 کیلومتره مسافه پورې انداخت کو شفتکی سلا ده ډیره په مخصلی و مدرنه سلا ده. این دیسی ها طبق گفته مقامات این وزارت توانایی هدف گرفتن تا 10 کیلومتر را دارا می باشند. در خبرنامه گفته شده است رهبری قل اردوی 209 الفتح در تلاش است سلاح‌ها و وسایط نقلیه وزارت دفاع ملی را از سطح زون شمال جمع‌آوری و برای دومین بار ترمیم و فعال سازند. خپل امکانات ورسره هغه دا مفعال کړل او اوس آماده دي وظایف ته چې خپل محاربه‌ي وظیفه مخ ته بوزي. در خبرنامه این وزارت گفته شده است رهبری قل اردوی 209 الفتح در تلاش است تا سلاح‌ها و وسایط نقلیه وزارت دفاع ملی را در سطح زون شمال جمع‌آوری و برای دومین بار ترمیم و فعال کنند. وزارت دفاع ملی پیش از این نیز صدها میل سلاح و تجهیزات نظامی را دوباره ترمیم کرده بود. این وزارت گفته است که ترمیم و فعالسازی وسایل و تجهیزات در ورکشاپ‌های این وزارت ادامه دارد. بر بنیاد دستور مقامات امارت اسلامی برای ترمیم صدها تانک
و شمار زیاد از جنگ افزارهای سنگین و توپخانه اقدام بیدرنگ صورت گرفته و هزینه این ترمیم نیز در اختیار وزارت دفاع ملی قرار داده شده است. ماشاءالله خوب است، کار زیاد است، پرزمیر است و کار ما خوب است دیگه. ورکشاپ است روزمره. سخنگوی وزارت دفاع ملی گفته است ما ترمیم تانک ها، زیر پوش ها و سلاح‌های صغیر را آغاز کردیم و نظر به دستور رهبری وزارت دفاع ملی این کار را ما با جدیت ادامه خواهیم داد که برای ترمیم این تانک ها و جنگ افزارها 60 میلیون دلار نیاز است که به وزارت مالیه دستور داده شده است که این پول را برای وزارت دفاع بپردازد و بررسی ها به خاطر ترمیم وسایل و جنگ افزارها آغاز گردیده است. سالور 15 رقم موټر تا 2 رقم ټانګونه دي چې موږ ته راځي، یو ضرباتي دي یو هنوي دي په نوم. برای این کار 3 سال در نظر گرفته شده است و وزارت دفاع ملی باید هر ماه در این باره به مقامات امارت اسلامی گزارش دهی کند. ترمیم این تانک ها و وسایل نظامی توسط انجینران خود افغانستان صورت گرفته است. این وسایل تماما توسط نظامیان پیشین تخریب و غیر فعال شده بودند. هغه سابقه اداره خلکو چې بعد نه خښتې وکړلې وې، بعد نه نور وارد ورته پېښ کړي وو، دونه بعد مرکزی ورکشاپ. تمام این وسایل از ولایت‌های شمالی افغانستان جمع‌آوری و به قلعه‌اردوها انتقال داده شده‌اند تا ترمیم و دوباره آماده محاربه در میدان‌های نبرد شوند. وزارت دفاع ملی امارت اسلامی گفته است پیش از این نیز یک فرمان هواپیمای جنگی نو سوپر توکانو توسط تیم انجینری اون وزارت ترمیم شده است. این وزارت گفته بود که این هواپیمای جنگی توسط تیم انجینری لوای هوایی امارت اسلامی در مزار شریف ترمیم و آماده پرواز شده است.